چیزی که دارم بهتون میگم در مطب خیلی روانشناسا رو تخته میکنه. شما رو از میلیون ها پول هزینه کردن راحت میکنه. یک کلید طلایی برای موفقیت شما در ارتباط و انتخاب پارتنرتون و ازدواج موفقتون. سلام، روزتون بخیر باشه. امیدوارم که تا الان ساعتهای خیلی خوبی رو داشته باشید و امیدوارم که همینطور که توی این ویدیو با من همراه هستید و به رشد شخصی خودتون اهمیت میدین، توی ویدیوهای بعدی هم همراهتون باشم و کمکتون کنم که بتونید انتخاب‌های خیلی بهتر و درست‌تری رو داشته باشید. توی ویدیوی قبل گفتم چجوری 2 تا ستون اول جدولمون رو پر کنیم و لطفاً اگه اون ویدیو رو نگاه نکردین حتما نگاه کنید، چون وسط این ویدیو قطع می‌کنین، سر در نمیارین که چی به چی شد و میگین که این داره چی میگه. پس حتما ویدیو قبلیه رو برید نگاه کنید با همین عنوان که نوشته پارت 1 در کانال یوتیوب من و بعد بیاین ادامهش رو با هم دیگه اینجا پیش بریم. توی 2 ستون اول ما ویژگی‌های مثبت و منفی کسی که می‌خواستیم بهش جذب بشیم و نوشتیم، بعد امتیازگذاری کردیم، از 1 تا 10 یا از 0 تا 100 بهشون درصد دادیم. 3 تا اولویت اول رو در ستون مثبت و منفی پیدا کردیم و بعد اون 3 تا رو هم بر اساس اولویت نوشتیم و بر اساس تراز فهمیدیم که چه ویژگی‌هایی میتونه خیلی موثر باشه در احساس خوشبختی من یا چه ویژگی‌های منفی میتونه کلاً وتو کنه و من احساس کنم که این آدم با همه ویژگی‌های خوبی که داره با من حالش خوب نیست یا من حالم باش خوب نیست و ما به نتیجه نمیرسیم. میریم سر 2 تا ستون بعدی، یعنی ستون سوم و ستون چهارم. چی باید اینجا بنویسیم؟ چی مهمه؟ خب من یه سری ویژگی ها رو نوشتم، یه سری صفات، یه سری ویژگی های فیزیکی، اعتقادی، اخلاقی، شخصیتی، خانوادگی و بعد اینها رو هر روز نشستم پرش کردم و هر روز بهش فکر کردم برای یه هفته 10 روز و هی یه نکاتی رو اضافه و کم کردم. نگاه کردم که ببینم آیا اینا واضح و روشن، جامع و مانع هست یا نه. اما از کجا باید بعضی از این ویژگی‌ها رو تشخیص بدم در اون فرد؟ اینجاست که ما به ستون سوم و چهارم احتیاج پیدا می‌کنیم. توی ستون سوم در حقیقت ادامه ستون اول هست. من می‌نویسم که چه نشونه‌هایی به من ثابت می‌کنه که این فرد این ویژگی رو داره. مثلا یه وقت هست که من نوشتم که قدش بالای 1 و مثلا 80 یا 1 و 70 باشه. خب این چیزی نیست که دیگه من توی تشخیصش مشکلی داشته باشم، اما یه وقت ویژگی که من می‌نویسم اینه که این آدم منظم باشه، این آدم توی انتخاباش سختگیر نباشه، این آدم مثلا به یه سری مسائل اعتقاد داشته باشه یا نداشته باشه یا جهانبینی اینجوری یا اونجوری داشته باشه. ولی آدمی که با من برخورد میکنه یا میشینیم با هم دیگه یه کافی میخوریم و از کجا باید بفهمم که این ویژگی ها رو داره یا نه؟ مثلا اگه من نوشتم دوست دارم آدم منظمی باشه، باید بشینم فکر کنم و بنویسم که چطور میتونم بفهمم این آدم منظمه. مثلا از چی باید بپرسم، چطور باید بپرسم، چطور باید سر صحبت رو باز کنم، چطور وارد محیط هایی بشم که ببینم این نظم داره یا نه. از لباسش میتونم، از لباس پوشیدنش، موش، آرایشش، چیدمان کیفش، نحوه نشستنش، صحبت کردنش، چیدن وسایلش روی میز و خیلی مسائل دیگه بفهمم این آدم منظمی هست یا نه، یا اصلا در مورد چه مسائلی باید از چه کسایی تحقیق بکنم. پس ویژگی هایی که من میتونم تشخیص بدم در طرف مقابلم با اون رفتارها تشخیص داده میشه و رفتارها رو من در ستون سوم مینویسم. مثلا اگر که رنگ لباساش ست بود میفهمم که آدم خوش سلیقه‌ایه، به ظاهرش اهمیت میده. مثلا اگر که با اطرافیانش مؤدبانه صحبت کرد، من میفهمم که آدم با پرستیژیه. مثلا تو ویژگیام نوشتم با پرستیژ. اینا رو براتون مثالای بیشتر نمیزنم، میدونم که اگر نیاز داشته باشیم به مشاوره خصوصی میتونید با من یا همکارای عزیز من که همشون متخصص هستن صحبت کنید و در مورد جزئیات با هم دیگه اینا رو پیش بریم، چون میدونید یه ویدیوی یوتیوب قاعدتاً برای شما نقش روانشناس رو بازی نمیکنه، اما خیلی بهتون کمک میکنه که یه دیدگاه باز و روشنی نسبت به مسائل داشته باشید و بتونید خودتون 70-80% راه رو برید و به جای اینکه 10 جلسه مشاوره بگیرید، یه جلسه مشاوره بگیرید و رفع اشکال کنید. پس در حقیقت یه صرفه‌جویی خیلی زیادی توی هزینه‌های شما خواهد شد. اما ستون چهارم چیه؟ ستون چهارم رفتارها و نشونه‌هایی هست
که از ستون دوم، یعنی ویژگی‌های منفی که من نمیخوام این آدم داشته باشه میاد. مثلا من دوست ندارم که این آدم وابسته‌ای باشه. خب از چه رفتارهایی میفهمم که این وابسته هست یا نه؟ من دوست ندارم رفتارهای مثلا اجتنابی داشته باشه، من دوست ندارم پرخاشگر باشه، من دوست ندارم بددهن باشه، من دوست ندارم اعتیاد داشته باشه و تمام ویژگی‌هاشو نوشتم. از کجا میتونم بفهمم؟ بشینم فکر کنم، با مشاورم صحبت کنم، با اطرافیانم مشورت کنم. از کجا میتونم بفهمم که این آدم این ویژگی‌های منفی رو داره یا نداره و اون رفتارها رو برای خودم لیست میکنم. بعد از اینکه این دو ستون رو نوشتم، جلوی هر ویژگی از ستون اول رفتارش و جلوی هر ویژگی از ستون دوم رفتارش رو در ستون سوم و چهارم نوشتم، من الان به یک مرحله جدیدی از خودشناسی و دیگرشناسی رسیدم. چرا؟ الان بهتون میگم. چون اولا من دیگه وقتم رو با بیرون رفتنهای الکی و دیت کردنهای الکی و وقت تلف کردن و چندین ماه برو بیا و آخرشم به هیچ شناختی نرس تلف نمی کنم. من میدونم دقیقاً اگه این جلسه دارم میرم این آدم رو ببینم، میخوام در مورد چیا بپرسم، میخوام چه چیزهایی رو درش بسنجم و چطور میتونم زودتر این جدولم رو تیک بزنم که این ویژگی ها رو داره یا این ویژگی ها رو نداره، این ویژگی های منفی رو داره یا نداره، دنبال چی باید بگردم. و این توی صرفه‌جویی وقت شما و توی دقت نظرتون و اینکه توجهتون به چه چیزهایی از صحبت و رفتار این آدم جلب بشه خیلی خیلی کمک میکنه. ستون پنجم و ششم میشه، اول، دوم، سوم، چهارم. حالا میریم پنجم و ششم رو بنویسیم. ستون پنجم من فقط لازمه به خودم توی این دو ستون متعلق به منه. باید ببینم که خودم چقدر این ویژگی ها رو دارم یا ندارم. آیا مثلا اگر من دلم میخواد طرف قدش بلند باشه، مثلا من به عنوان یه خانم اگه میخوام قدش بین مثلا 1.85 تا 1 مثلا 95 باشه یا 2 متر باشه، آیا خودم هم قد بلند حساب میشم؟ قد بلند توی خانم‌ها مثلا بین 175 تا 100 مثلا 85 هستم یا نه؟ تیک میزنم. یا اگه نیستم ضرب میزنم. اگه میخوام اون آدم منظم باشه، آیا خودم منظم هستم؟ تیک میزنم یا ضرب میزنم. اما شما یه کمک دارید اینجا، ستون سوم و چهارم. ممکنه من به خودم بگم منظم، ولی ببینم ویژگی هایی که به عنوان یه شخص منظم برای اون نوشتم برای خودم صدق نمیکنه، پس اونجا میدونم که باید ضرب بزنم. اگه تا الان فکر میکردم که من منظمم، اینجا میدونم که نه، به اون اندازه‌ای که من انتظار دارم طرف منظم باشه من منظم نیستم. پس ستون پنجم و ششم فقط من یاد دارم تیک میزنم یا دارم ضرب میزنم. پنجم ویژگی‌های ستون اول و رفتارهای ستون سوم رو در نظر میگیرم و پنجم رو تیک یا ضرب میزنم و ششم ویژگی‌های ستون دوم و رفتارهای ستون چهارم رو تیک میزنم یا ضرب میزنم که بفهمم خودم این ویژگی‌ها رو دارم یا نه. حالا با این دو ستون ما به چی رسیدیم؟ به یه خودشناسی بیشتر رسیدیم و اینجا شما یه باگی رو تو خودتون پیدا خواهید کرد. این که آیا انتظاراتی که من دارم با اون چیزی که هستم، با واقعیت من سازگار هست یا سازگار نیست؟ آیا من از طرفم انتظار دارم ویژگی‌هایی داشته باشه که خودم ندارم؟ خودم قدم کوتاه ولی میخوام قدش بلند باشه. خودم نامنظمم ولی میخوام منظم باشه. خودم سیگاریم ولی میخوام سیگار نکشه. میدونید چی میگم؟ اینجا من به اون ناهماهنگی اعتقادیه میرسم، به توقعاتم، به انتظاراتم، به اینکه باید یه چیزهایی رو در خودم تعدیل کنم. اینجا من میتونم ادیت کنم ستونهای قبلمو. یعنی چی؟ یعنی اگه به این نتیجه رسیدم که من خودم آدم منظمی نیستم، میگم یا باید خودم نظمم رو ارتقا بدم و اینو تو برنامه‌های شخصی مهم خودم برای رشد شخصی و آمادگی پیش از ازدواج خودم میذارم و شروع میکنم روش کار کردن، یا میرم اون انتظارم رو از طرف خط میزنم، اون ویژگی رو خط میزنم، دیگه ازش انتظار ندارم. چرا که شما نمیتونید ویژگی رو انتظار داشته باشید که خودتون ندارید. متوجه این؟ اینجا من ذهنم درگیر میشه. کسی نیست که شما رو قضاوت کنه، کسی نیست که رو شما برچسب بزنه، ولی خودتون متوجه میشین که
اون چیزی که من هستم و اون چیزی که من میخوام با هم جور در نمیاد. آها برای اینه که اون آدم مورد نظرم رو پیدا نمیکنم. آها برای اینه که اون کسایی که من میپسندم اونا من رو نمیپسندن. اینجا من میتونم یه مقداری به یک پارچگی شخصیت و انتظارات خودم برسم. بعد از این که ما جدول رو تا اینجا نوشتیم، به اینجا میرسیم که من به رشد شخصی خودم رسیدم، انتظاراتم رو تعدیل کردم، شناختم رو آدم‌ها رو واقع بینانه کردم، میدونم از وقتم چجوری استفاده کنم، میدونم چجوری آدم‌ها رو بشناسم، دنبال چه ویژگی‌هایی در آدم‌ها باشم و واقعاً چی میخوام، با چی حالم خوبه، یا در صورتی که چه زنگ خطرهایی رو دیدم باید فرار کنم و از رابطه برم بیرون. حالا شما یه جدول دارید، یه قالب دارید که روی هر آدمی بذارید ابعادش دستتون میاد که این آدمه چقدر قراره منو خوشبخت کنه، من با این آدمه چقدر حالم خوبه، اصلا من چقدر آدم خوب و مناسبی برای این آدمه هستم. این قالب بلا فاصله به شما نشون میده که این 10-20% گوشه‌هاش از این قالب میزنه بیرون، یا این آدم 80% از این قالب میزنه بیرون. من عاشقش شدم دیگه، کور و کر و، ولی اینجا باعث میشه منطق من همیشه دقیق و تیزبین باشه و لازم نباشه که با هر کی آشنا میشم برم به در و همسایه و همه جا داردار کنم بگم که بیاین نظر بدین که این آدم مناسب من هست یا نه. در حقیقت خودم بهترین مشاور و بهترین تحلیل کننده میشم و میتونم با ریز جزئیات تشخیص بدم که این آدم مناسب من هست یا نه و برنامه خودم رو جوری بچینم، جوری خودم رو رشد بدم که بهترین گزینه باشم برای اون فرد. ویژگی‌هایی رو در خودم رشد بدم که اگر اون آدم سر راه من قرار گرفت از دستش ندم و اون آدم هم متقابلا منو بپسنده و منو دوست داشته باشه. و تنها کاری که ما لازم داریم اینه که هر چند ماه یه بار برگردیم به این جدول، دوباره مرور کنیم. ممکنه چیزایی رو بخوایم اضافه کنیم، ممکنه چیزایی رو بخوایم کم کنیم، ممکنه با یه آدمی آشنا بشیم دوباره بخوایم مرورش بکنیم و دیدگاهمون بر اساس رشد شخصیمون تا حدود جزئی تغییر بکنه. این چیزی که دارم بهتون میگم در مطب خیلی روانشناسا رو تخته میکنه. شما رو از میلیون ها پول هزینه کردن راحت میکنه. یک کلید طلایی برای موفقیت شما در ارتباط و انتخاب پارتنرتون و ازدواج موفقتون. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین. اگه براتون مفید بوده حتما برای من نظراتتون رو بذارید. اگر هم دوست نداشتید انتقاداتتون برای من بفرستین. بدونین که فعالیت‌های شما، فیدبک‌های شما خیلی به من انرژی میده، خیلی کمک میکنه من بدونم شما چی میخواین و همونو براتون درست کنم، کیفیت ویدیوها رو ارتقا بدم براتون. و یادتون باشه که حتما چنل منو سابسکرایب کنید، زنگوله رو بزنید، نوتیفیکیشن ها رو فعال کنید که وقتی ویدیو جدید گذاشتم براتون بیاد. و اگر کسی رو میبینید که در سنین یا در موقعیتی هست که واقعا فکر میکنید این ویدیو میتونه بهش کمک بکنه، به جای اینکه خودتون خسته کنید کلی توضیح بدین آخرش هم هیچی نفهمه، همین لینک ویدیو رو براش بفرستین یا دعوت کنید که چنل منو دنبال کنه. براتون بهترینا رو آرزو دارم. توی ویدیوهای بعدی با من همراه باشید.